السلام علیکم. خوش آمدین در چنل ما. امروز ما یک نو رسیپی خودم اولین دفعه پخته کردم بهاری خیمه. بسیار دیفرنت رسیپی و بسیار مزدار است. امیر قچم خاطی امروز یک جایی پخته منی. یک سیکرت چیز که ما منزی اد کردم اور ما شما را پیش رفته مگم. ویدیو را تاخرش توکین باز مرا پکی نشما چطوره. بسم الله الرحمن الرحیم. برای بهاری خیمه کی ingredients چی است؟ یعنی قیمه یا منس، پیاز، دودن کلان پیاز، یوگرت یا ماس، تیل سرسو یا مسترد آیل، بیسن یا چیک پیس پاودر، گرم مساله، धनिया या कोरिएंडर पाउडर, क्यूमिन सीड या ज़ीरा पाउडर, रेड चिली पाउडर या सुर्ख मिर्च, जिंजर गार्लिक पेस्ट हमने दो दिन मोटी सॉस रमन नख्तम और रेड चिली फ्लेक, सॉल्ट या नमक. از پختگی پیشتر از تعامل مو قیمه را مرینیت منی. قیمه را منی باول بندازین. رد چیلی فلیک، بیسن یا چیک پیس پاودر، زیرا یا کیوم، گرم مساله پاودر، دنیا یا گشن، مرچ سرخ، نمک، جینجر گارلیک پیست. ماس بندازین और सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स कि मैं मुगफ्तुम वो सरसों का तेल या मस्टर्ड ऑयल. मस्टर्ड ऑयल टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होना. तमाम इंग्रेडिएंट्स मिक्स कदा ब्रेक घंटा ब्रे मैरिनेट दो बेल. मस्टर्ड ऑयल या तेल ही सरसों रा गरम किन. प्याज ही कट का तरह बिंदाजिन कम सुर्ख. प्याज ब्राउन नश नार मनीशी मैरिनेटेड कीमा रंदख्ता शिरा हल्का सुर्ख किन. شیر شور داده بورین قیمه کست آو بدر منه چرکی منیشی ما سمسته اور قیمه خوچه ما داره شیر سرخ کده بورین که تاکه آوشی کم وری خشک شد. سرپوشی اشته برای دامنت بلی لو فلیم بیلین که پختش. چارکول یا قوغ را گرم کن که برای دو یا سموک کدو. قیمه آوشی خشک درو غنم ده یک پیس نان بیلین علی قوغ رکی یا چارکول رکی گرم کردین اور بلیش بیلین. برای دو یا سموکی فلیور منی قاشو کم آیل انداخته برای قوغ بندازین. سرپوشی بند کرده برای 10 منت بیلین که امو سموکی یا باربیکیو فلیور منی ازی قیمه باید. بهاری قیمه تیار شده. علمش دیش آوت منم پورا خانه باربیکیو بوی میده. امی در که بویشی خوبه امی در مزهش هم خوب. قد پراٹا نانی تندوری یا چاولم بسیار زیاد مزدار نه. چونکه این در استرالیا یخیه دیگه اگر شمو در برو یخ باربیکیو نمیتنین امی را در خانه تیار کنین بالکل باربیکیو وری مزه بیده. چینل مرا ضرور سبسکرایب کنین تاکه نو رسیپی که ما اپلود منم در شما برسه. بسیار زیاد خیال خوب بلین. تا دیگه دفعه خداحافظ.